بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن أدنى أهل الجنة منزلة لمن ينظر في ملكه مسيرة 1000 سنة يرى أقصاها كما يرى أدناها، وإن أعلاهم لمن ينظر إلى الله عز وجل في اليوم مرتين. ابن عمر از پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم روایت میکنن. این حدیثامش حدیث صحیحه. پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم گفتن کمترین اهل جنت منزلتن، یعنی مکان، از قصر و از کوشک و از آن نعمت هایی که الله براش داده است، از بزرگی قصر یعنی زمین کشاده جنت. لمن ينظر في ملكه مسيرة 1000 سنة، کمترین اهل جنت فردای قیامت در جنت مکانش شخصی هست که میگه مسیری 2000 سال. اگر شما بالای یک چارپایی که 2000 سال همون چارپا با یک سرعتی بلند بگیم، بعد سرعتی بلند بعد چندم سکورس بگیریم میره و حرکت میکنه و مدت 2000 سال میره، چقدر مقدار میره؟ 2000 سال. اگر یک چارپایی که دوند باشه، تازی باشه، حرکت کنه، 2000 سال حرکت کنه، چقدر مکانه برای خودش جا میگیره؟ 2000 سال بازیچه نیست. این چیزی است که عقل این چیزا قدر مقایسه کرده نمیتونه. همین انسان همین قدر مکان براش خدا نصیب میکنه، با ایجای شیشتگیش آخری زمینش همه بینه. یعنی همین جا ببینیم، اگر بگیم همین جا تا امریکا را تماشا میکنی، عقلت این چیزا قبول نمیکنه. چگونه؟ خب اگه طریق اینترنتی باشه شاید، اما روز قیامت طریق اینترنتی قطعی نه. انسان از جای نشستش از اینجا زمینش که مسافهش آخر از اول تا آخرش مسافه بینشون 2000 ساله راه هست. 2000 ساله راه با یک اسب دوان حرکت کنی، انسان از جای نشستش میگه آخری زمین چه میبینه. این کمترین شاید رو، کمترینش. حدیث صحیح پیغمبر خدا روایت کرده است. خب پیغمبر خدا گفتند یرا اقصاها کما یرا ادناها و ان اعلاهم لمن ينظر الى الله عز وجل في اليوم مرتين. اما بهترینش در روز قیامت چقدر مکانت داره؟ یک پستاشم اونایش که گناه ها کردن به سبب فضل الله داخل جنت شدن، یعنی پستاش. شاید دوزخ هم رفتن، بعد از دوزخ به جنت در اومدن. اینا پستاشم. اونهایش که بهتر هستن، اونهایش که نمازی بامداد اومدن مسجد، نماز خواندن، 5 وقت نماز با جماعت میخواندن، حلال خدا را حلال میدانستند و حرام او را حرام میدانستند. اونهایی که خیرات و صدقات داشتند، اونهایی که در حق پدر مادر نیکویی ها میکردند، اونهایی که در حق همسایه ها نیکویی میکردند، اونهایی که یک بیچاره را دستگیری میکردند، اونهایی که مردم نصیحت میکردند که از کارهای بد باز ایسته، اونهایی که برادرای خودشون دستگیری میکردند در مشکلی ها. اونها چقدر مکان و قدرت دارن و مکانت دارن. پیغمبر خدا گفتن بالاترش کسی هست که هر روز 2 مرتبه خدا را میبینه. ببینین از این نعمتی بالا نیست. خدایی که آفریده من یک عمر عبادت میکنیم، سجده میکنیم، حتی طعنه هم میزنن ما که خدا را. اونایی که دین ندارن میگن چگونه شما چیز را خدای را عبادت میکنی که نمیبینیش؟ ان شاء الله نصیبت کرده باشه فردای قیامت هر روز 2 بار میبینیش. 2 بار، یک بار نه 2 بار. خب عن ابي سعيد الخدري اراه قد رفعه الى النبي صلى الله عليه وسلم. ابي سعید خدری روایت میکنه، امام نووی میگن نگاه کردم در تحقیقات دیدم که این را رفع کرده است، یعنی حدیث مرفوع است، از پیغمبر خدا صلی الله علیه و خودش روایت شده است. ایما مؤمن سقى مؤمنا شربة ماء على ظمآ سقى الله تعالى يوم القيامة من الرحيق المختوم. خب حدیث همش عربیش نمیخونم، وقتتون نگیرم. پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم در این حدیثی که امام ابی سعید الخدری صحابی روایت میکنه میگه هر انسانی، هر مؤمنه یک مؤمنی دیگر آب بته در حالت تشنگیش، یک آب بتشه. فردای قیامت خداوند او را آبش میته از رحیق مختوم. رحیق مختوم یک نوشاکی هست که الله برای بنده های صالحش فردای قیامت براشون خلقش کرده است، در حالی که بالاش در پیچت زدگی است. مثل که میرین در چیزا میبینین بعضی نوشاکی های قیمتی هست که البته مست کننده نه، بعضی نوشاکی های قیمتی هست که
مثلا грузинский میگم میخریش دبالش باید پچت زدگی پچت محکم کردگی خیلی فردای قیامت هم خداوند انسانی را که در دنیا یک بنده خدا را سیراب میکنه به خاطر خدا البته فردای قیامت الله براش از رحیق مختوم میته پیغمبر خدا گفتن و هر مؤمنی که یک گشنه را یک مؤمنی گشنه را طعام میته فردای قیامت خداوند از میوه های جنت براش میته میگه پیغمبر خدا یک انسان تو شکمش سیر کن چقدر میره و شکم میوه چقدر سیر میشه به خاطر خدا همی کارا بکن یا مسکینه یک بارک تو بخ طرف 82 بر همو مردی کارا را بگو که اویو میرین یا دکاس بگو که با بهونه کارش بگیو بر عبید چومته به خاطر خدا همی کارا یا بار بکن همی کارا را باید به خاطر خدا بکنیم بسیاری معرکه ها و رفتارهای ما عرف و عادتی ماست شاید از شرم مردم بکنیم شاید به خاطر خود نشانتی بکنیم شاید آش مرد قرض گفته در گردن بکنیم اما به خاطر خدا دیدیم کردیم همی کارا که یک بار شیشت ماشینه یا اینکه رفتیم دو کس از همی مسکین نمو مسکینا که بسیارش حالتشان بد است گرفتیم دو کس به خاطر خدا بردیم یک بار طعامشان دادیم پرسیدیم که چی حال داری چی مشکلی داری همین چیزا دیدیم ما چند بارا گفتیم پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم ببینن از دنیا رفتن در حالتی که شکمشون از نان جوی و درمان عایشه میگه سیر نشد پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم شکمشون سیر نمیکردن حضرت عمر پرسید که کم زیاد نمیخوری پیغمبر خدا گفت اگر سیر شوم گشنه ها را فراموش میکنم این سخن اگرچه از حضرت عمر خودم روایت شده است برای همین ما آیا کردیم همین کارا یا نکردیم ببینین خداوند فردای قیامت یک مؤمن شکمش سیر کن از باغهای جنت برات نصیب میکنه و هر مؤمنی که یک مؤمنی یک بیچاره را یک لباسی نو میپوشانش یک ثوبی براش یک پوشاکی میپوشانش فردای قیامت خداوند از آن لباس هایی که برای اهل جنت که رنگ آنها سبز است پیغمبر خدا گفتن میپوشانش یک انسان به خاطر خدا یک چیز هدیهش بکن یک کرتش بخر یک قمیصش بخر یا بروکش بخر یا چیزش بخر به خاطر خدا یا مسکینه بگو اینو بره بپوش در حق ما دعا کن تمام فردا پروا نکن ان شاء الله فردای قیامت برات از آن پوشاکی های سبز که خاص برای مخصوص برای اهل جنت است الله برات نصیب میکنه اینا میگن سودای با الله اینا میگن ربا تجارتی که انسان در این ربح کرده است فایده کرده است عن ابي سعيد عن ابي هريره رضي الله عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اذا دخل اهل الجنه ينادي مناد ان لكم ان تحيوا فلا تموتوا ابدا ان لكم ان تصحوا فلا تسقموا ابدا وان لكم ان تشبوا فلا تهرموا ابدا وان لكم ان تنعموا فلا تبأسوا ابدا رواه مسلم ابی سعید ابو هریره از پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم روایت میکنن که پیغمبر خدا فرمودن ببینید این همش حدیث های پیغمبر است و روایت های مسلم یک چیزی عادی نیست سخنی عادی نیست افسانه نیست باید ما قبول داشته باشیم که پیغمبری ماست به خاطر ترغیب من و شما که در طلب جنت باشیم به خاطر فتنه ای دنیا شده جنت فراموش نکنیم پیغمبر خدا چنین وصف ها برای من و شما کردن پیغمبر خدا گفتن هر وقت که اهل جنت داخلی جنت میشوند یک منادی یک فریاد کننده در جنت فریاد میزنه مثل که امروز میکروفونو فریاد میزنن تمام مردم گوش میکنن یک آواز در جنت میگه بلند میشوه آوازی بلند که همه میفهمنش اهل جنت میگفته است ای اهل جنت شما حیات دارین حیاتی که دیگه اون مرگ نداره فراموش نکنین حیات شما ابدی است دیگه مردن ندارین مردم امی انسان در حیات بسیار از مردن میترسه همه احتیاطش به اینکه از می نمرم گفته امی حیات نروم تلخ کفه لکن در جنت اعلام میشه و که ای مردم دیگر این نعمت و این رضوانی که در جنت هست در اینجا دیگه شما مردن ندارین ابدی هستین خوب در جنت شما سلامتی دارین هیچ وقت کسل نمیشوین ببینین سلامتی دارین کسل نمیشویم احتیاطی من و شما در این دنیا هم به خاطر کسل نشویم پرهیز میکنیم دکتر میرویم چقدر مهنت میکنیم در جنت دیگه نه دکتر میروی نه فکری درد میکنی نه کسل میشوی اعلام میشده است و میگفته است که چیز در جنت شما جوان شوین یاش شوین دیگه پیر نمیشوین تلخکت نشین پیر نمیشین دیگه تمام
این جوانی شما در جنت ابدی است. در جنت هم. در جنت شما نعمت دارین دیگه غم ندارین. اعلان میشد است در جنت. یعنی این 4 چیزی هست که ما در حیات همین 4 چیزا داریم. فردای قیامت این 4 چیز یعنی مخالفی خودش نداره. برای همین برادرها این حدیثایی که از پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم ما میخونیم و بین همدیگر صحبت میکنیم، این حدیثا همش قصد پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم ترغیب من و شما هست که این دنیا یک دار امتحان است. هر خداوند در نزد شما 2 راه مانده است، یکی راهی حق، یکی راهی باطل. برای همین راه درست را انتخاب کنید که فردای قیامت خداوند داخل جنت ما کنه. و آخر الدعوانا ان الحمد لله رب العالمین برحمته.